أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله ثم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته برادران عزیز و مهربان و شنوندگان و خواهشمندان زبان عربی، الحمدلله که ما و شما از درسای زبان عربی از مستوای یکم، از کورسی یکم، از درسای زبان عربی 17 درس گرفتیم و امروز با فضل و کرم الله تبارک و تعالی درس 18 را برای شما برادران و دوستان پیشنهاد خواهیم گردانید. الدرس الثامن عشر، درس 18. چطوره که درسای گذشته ما گفته بودیم که جایز است بگوییم الدرس الثامن عشر، درس 18. پس موضوع درس 18 چطوره که برای ما و شما معلوم است، پیش از آنه که در درس داخل بشویم اولا موضوع درس رو میدونیم که در چی باره هست یا باید بدونیم، زیرا اینکه دانستن موضوع درس این خود فهمیدن نصف درس است. موضوع درس ما و شما این موضوع نو می باشد. یکمین بار ما و شما این موضوع رو می خونیم. موضوع مثنا است. مثنا یعنی دو کس یا دو چیز یا دو بار، یعنی که درباره دو هر یک چیز را مثلا دو کتاب گفتنی هستیم، دو برادر گفتنی هستیم، این دو کس گفتنی هستیم یا آن دو کس گفتنی هستیم و هر چیزی که دو است درباره انا همین می باشد، یعنی که درباره مثنا است. مثنا به عربی و به تاجیکی یعنی که دوگانه یا دوتا از هر چیز دوتا. و همچنین در این درس کمی استفهامیه غالبا می آید و ما در زبان عربی کم داریم، کمی استفهامیه هست و کم داریم کمی خبریه است. کمی استفهامیه بعدش منصوب می آید و کمی خبریه باشد بعدش مجرور می آید و این رو انشاءالله در این درس همچنین خواهیم خواند. لیکن در این درس فقط کمی استفهامیه را به کار بردگی هستند و تنها کمی استفهامیه می خوانیم. پس این دو موضوع درس ما و شما هست. این دو موضوع را در ذهنتون خوب داشته باشید. میگذاریم به درس. مدرس میگوید که کم اخن لک یا محمدو، یعنی که چند برادر داری تو ای محمد. کم چند تا، اخن برادر، لک داری تو، یا محمدو ای محمد. کم اخن لک یا محمدو یعنی که چند برادر داری تو ای محمد. ببینید کم اخن بعدش منصوب آمد، یعنی که آخرش فتحه گرفت. برای چی؟ به خاطر اینکه را تمیز میگن. در زبان عربی این را تمیز میگن. بعد کمی استفهامیه تمیز میآید و بعد کمی خبریه مضاف الیه میآید. در اینجا کم در محل رفع مبتدا است، اخن تمیز است، لک جار و مجرور خبر هست. کم اخن لک یا محمدو یعنی که چند برادر داری تو ای محمد. محمد جواب میگوید که لی اخون واحدون، میگوید که من یک برادر دارم. لی اخون واحدون یعنی که لی دارم من، اخون واحدون یعنی که یک برادر، اخون برادر، واحدون یک، اخون واحدون یعنی که یک برادر. میگوید لی اخون واحدون، یک برادر دارم. مدرس میگوید که و کم اختن لک، و چند خواهر داری تو، و کم چند تا، اختن خواهر، لک داری تو، و کم اختن لک و چند خواهر داری تو.
محمد میگوید که لی اختانی، یعنی که من دو خواهر دارم. لی اختانی، من دو خواهر دارم. ببینید اخت، الف و خ و ت خواهر می شود. وقتی که در آخر این ما یک الف همراه میکنیم، بعدش یک نون میمانیم. الف قطعی نون همراهش میکنیم، میشود مثنی، میشود دو تا. مثلا اخت یک خواهر، اختانی دو خواهر. اهمیت بدید، یعنی که یک کلمه را ما بخوایم دو تا بکنیم، یعنی دو بگوییم، مثلا دو خواهر بگوییم، چقدر میگوییم؟ اختانی، یعنی دو خواهر. اختون یک خواهر، اختانی دو خواهر. جمع اخت را ما و شما خواندیم، اخواتون خواهرها. اما مثنی اش را یکم بار میخونیم، برای خاطر بسیار اهمیت بدید. اختانی یعنی دو خواهر. مدرس میگوید که کم عجلتا للدراجه یا حامدو. کم عجلتا یعنی که چند چرخ دارد. عجله گفته چرخ را میگوین یا بلان چرخ. کم عجلتا چند بلان دارد. للدراجه برای ویلک، یعنی که ویلک چند بلان دارد. یا حامدو ای حامد. ببینید کم عجلتا للدراجه یا حامدو، یعنی که دو چرخه چند چرخ دارد ای حامد. کم استفهامی است، بعدش عجلتا هست. عجلتا گفتیم همچون تمیز منصوب است، یعنی آخرش فتحه است. بگم به خاطر چی فتحه است؟ میگم که تمیز است. تمیز را انشاءالله به تفصیل خواهیم خواند. فقط نامش را بدونید که تمیز است. این را در زبان عربی تمیز میگن. تمیز اما وقت منصوب می آید، آخرش فتحه میگیرد، به مثل مفعول بهی که ما و شما در سوی گذشته خونده بدیمش. حامدون، حامد میگوید که لها عجلتانی، یعنی که دو چرخه دو چرخ دارد، دو بلان دارد. لها یعنی که برای همون دراجه، یعنی که دراجه دارد، یعنی که دو چرخه دارد. عجلتان دو بلان، دو چرخ. ببینید عجلتون یک چرخ. اگر که دو تا گفتنی که باشیم، در آخرش یک الف قطعی نون همراه میکنیم. در آخرش الف قطعی نون همراه میکنیم، میشود که عجلتانی. عجلتانی یعنی که دو چرخ. مدرس میگوید که کم عیدن فی السنة یا زکریا، یعنی چند عید است در سنت ای زکریا. کم عیدن چند عید است، فی سنتی در سنت یا زکریا ای زکریا. ببینید عیدن منصوب است. برای چی؟ به خاطر اینکه تمیز است. تمیز گفتیم منصوب می شود. کم عیدن یعنی چند عید است، فی سنتی در سنت، یا زکریا ای زکریا. اعرابش را آسان هست، در ذهنتون بگیرید. کم در محل رفع میگید مبتدا است و عیدن تمیز است. فی سنتی جار و مجرور متعلق به کائنون خبر هست. یا زکریا یا حرف ندا است، زکریا منادا است. این را در ذهنتون داشته باشید، اعرابش را بدانید. وقتی که شما اعرابش که دانستید، حرکت اگر نداشته باشم یا خطا باشد، خودتون میتونید که درستش بکنید. کم عیدن فی سنت یا زکریا یعنی چند عید است در سنت ای زکریا. در سنت چند تا عید آمدگی است. زکریا میگه فی سنتی عیدانی، در سنت دو تا عید است. فی سنتی عیدانی یعنی که در سنت دو تا عید هست. هما عید الفطر و عید الاضحى، یعنی همان دو عید، یکم عید فطر است، دوم عید اضحى است. عید فطر یعنی عید رمضان، عید اضحى یعنی عید قربان. یعنی که در سنت ما دو عید داریم، یکم عید رمضان است، دوم عید قربان است. غیر از این دو عید ما دیگر عید نداریم. هما یعنی که ضمیر است، ضمیر مثنی است. این را ما و شما در درس‌های گذشته خواندگی بودیم. هما یعنی که آن دو، هما آن دو. مثلا هو وی یک است مرد، هیا وی یک زن. هما آن دو مرد یا آن دو زن. هما آن دو مرد یا آن دو زن.
و هما یعنی که ضمیر است برمیگردد به دو عید. هما ضمیر هستند برمیگردد به دو عید. یکمش میگوید عید اضحی است. عید اضحی یعنی که عید قربان. و دویمش عید فطر است یعنی که عید رمضان. دو عید است در سنت، در اسلام دو تا عید است. المدرس و مدرس میگوید که یا ابراهیم ابوک تاجر کبیر، ابوک تاجر کبیر کم متجرا عنده، کم متجرا عنده، کم متجرا عنده. ببینید یا ابراهیم، ای ابراهیم، ابوک تاجر کبیر، پدر تو میگوید بیزنسمن کلان هست. ابوک پدر تو، تاجر کبیر بیزنسمن کلان هست. کم متجرن، کم متجرن، متجرن یعنی که جایی که در اونجا سودا کرده باشه، یعنی مگزین. کم متجرن عنده یعنی که چند مگزین دارد، یعنی که پدر تو بیزنسمن کلان هست، چند مگزین دارد. کم متجرن عنده یعنی چند متجر جایی که تجارت کرده می شود، جایی سودا میکردگی، جایی میفروختگی، مکانی سودا میکردگی، یعنی که به اصطلاح امروزه بگویم مگزین یا مغازه. کم متجرن یعنی چند مغازه است، عنده در نزد وی یعنی که چند مغازه دارد وی، یعنی که پدر تو چند مگزین دارد، چند مغازه دارد. یا ابراهیمو اینجا ده یا حرف ندا ابراهیم منادا است. ابوک، ابوک مبتدا است. ابو در ابو از اسماء خمسه میگویند این را، مرفوع است، علامت رفعش واو هست و مبتدا است و کاف و ابو مضاف است که مضاف الیه هست. تاجرون خبر است، کبیرون صفتی تاجر هست. این اعراب را در یادتون داشته باشید. کم متجرا عنده، کم در محل رفع مبتدا است. متجرن، متجرن، معذرت میخوام، متجرن، متجرن یعنی جای سودا میکردگی. متجرن جایی که سودا میکنی، این در این منصوب است به خاطر اینکه تمیز است. کم متجرن تمیز منصوب است برای تمیز بودنش. عنده ظرف است در محل رفع خبر می شود. کم مبتدا است، عنده در محل رفع خبر. ابراهیم، ابراهیم میگوید که عنده متجرانی کبیرانی. ببینید عنده متجرانی کبیرانی یعنی که پدرش میگوید عنده یعنی که پدر من دارد، میگوید عنده یعنی در نزد وی. اگر در نزد وی ترجمه کنیم معنی ندارد، یعنی که دارد وی. عنده با تاجیکی ترجمهش کردیم بعضی وقتا در نزد وی میشود، لیکن در اینجا عنده یعنی که دارد وی. متجرانی دو مغازه، کبیرانی کلان. متجران دو مغازه، کبیران هر دو اونها کلان هستند. ببینید متجرون یک مغازه، متجرانی در آخرش الف و نون مانده می شود دو مغازه، دو مگزین. کبیرون یک کلان، وقتی گفتن باشیم دو تا کلان میگیم کبیرانی، کبیرانی. ببینید در آخرش الف و نون ماندیم دو تا شد، مثنا شد. موضوع درس ما و شما همین مثنا است. متجرانی، متجرون یک مگزین، متجرانی دو مگزین. کبیرون یک کلان، کبیرانی دو کلان. این را در ذهنتون داشته باشید. المدرس، مدرس میگوید که کم نافذتن فی غرفتک یا اسماعیل، یعنی که چند تریزه دارد، چند تریزه است در اتاق تو ای اسماعیل. کم چند تا، نافذتن تریزه، فی در غرفتک یعنی اتاق تو، کامنته تو. غرفتی یعنی اتاق یا کامنته، که تو، یا اسماعیل و ای اسماعیل. کم نافذتن فی غرفتک یا اسماعیل یعنی که چند تریزه هست در اتاق تو ای اسماعیل. چند تریزه است در اتاق تو ای اسماعیل. اسماعیل جواب میتید که فیها نافذتانی. فیها یعنی که در همون اتاقش نافذتانی دو تریزه می باشد. نافذتون یک تریزه، در آخرش الف فقط نون میمانیم، میشود نافذه تانی. نافذه تانی یعنی که دو
تریزه. و همچنین فراموش نکنید که وقتی در مثنا نون را که میمونیم آخرش کسره میکنیم. مثلا نافذتانی، کبیرانی، همه وقت آخرش کسره میآید. اینا در ذهنتون داشته باشید. الف و نونه که در مثنا همراه میکنیم اینا نونش همه وقت آخرش کسره میآید. فیها یعنی که در همان، ها ضمیر است برمیگردد به غرفه، به اتاق. فیها یعنی که در همون اتاق میگد نافذتانی دو تریزه است. پس میشود فیها جار و مجرور متعلق به کائنون خبر شد، خبر مقدم. نافذتانی مبتدای مؤخر است. در اعراب همین طور اعرابش میکنید. نافذتانی میگید مرفوع علامت رفع الف لانه مثنى و نافذتان را میگید مبتدا است و مرفوع است، علامت رفعش الف است. علامت رفعش الف است به خاطر اینکه مثنی است. اسم های مثنی در حالت رفع به الف میآید. حالت جر و نصبش در آینده میخونیم که به یا میشه. در جای همین الف یا میمونیم، اون در حالت نصب و جر هست. لیکن معناش یک است. مثلا که نافذتانی دو تریزه، نافذتین هم بگیم میشه دو تریزه. هم جای الف اگر یا هم بمونیم میشه دو تریزه. فقط فرقیت چون همین است که نافذتانی در محل رفع است اگر مبتدا شود، یا در محلی در مکانی رفع اگر واقع شود الف قطعی نوشته نمی شود. در محلی جر باشد یا در محلی نصب باشد، مثلا میگو که رأیتو نافذتینی، دیدم دو تریزه را. یا که میگوی نظرتو الی نافذتینی، یعنی نگاه کردم به دو تریزه. اولش ده نظرتو رأیتو نافذتینی، یعنی که دیدم دو تریزه را. نافذتین در اینجا منصوب شد، علامت نصبش یا شد و در محل مفعول به قرار گرفت. محلش محل مفعول به است. و اگر که بگویی نظرت الی نافذتینی، نظرت فعل فاعل شد، الی حرف جاره، نافذتینی اسم مجرور و علامت جرش یا است به خاطر اینکه مثنی است. و خلاصه این را به تفصیل در آینده میخونیم. فقط همین قدر در یادتون داشته باشید که نافذتانی یا نافذتینی هر دوش دو میشود. فقط نافذتانی در محل رفع است، نافذتینی در محل نصب و جر. المدرس، مدرس میگه که لمن هذان الدفترانی، از کی است این دو دفتر؟ لمن از کی است؟ هذانی این دو تا. هذا را خوانده بودیم و هذا گفتیم این یک است، اسم اشاره برای مفرد بود، برای قریب مفرد. هذانی شد اسم اشاره برای مثنا میشد، یعنی برای دو کس. هذانی یعنی این دو، دفترانی دو دفتر. لمن از کی است؟ این را میگه جار و مجرور متعلق به کائنون خبر مقدم. لمن این خبر مقدم شد. هذانی مبتدا مؤخر شد. الدفترانی اعرابش چی میگیم؟ اعرابش رو ما گفتیم بعد اسم اشاره اگر اسمی بیاد الف لام داشته باشد اون رو ما در اعراب میگیم بدل هست. پس الدفترانی بدل ای هذانی شد. این رو بدل میگیم. برای خاطر درس‌های گذشته را در ذهنتون داشته باشید. علیون، علی میگوید هما لی. هما یعنی هر دی آن، لی از من است. هما لی یعنی که هر دی آن از من است. ببینید هما ضمیر است برمیگردد به ضمیر مثنی است. ضمیر مثنی و غایب هست. مذکر و مؤنث یک است. مثلا هو و یک است. هی و یک زن. هو و یک مرد، هی و یک زن. هما آنها دو مرد یا آنها دو زن. آنها دو مرد یا دو زن. دو تا مرد هم باشه هما میگویی، دو تا زن هم باشد هما میگویی. پس میگد هما لی یعنی که هر دو اونها از من است. المدرس، مدرس میگد لمن هاتانی المسطرتانی، از کی است این دو جدول. مسطرتون خوانده بودیم جدول، مسطرتانی دو جدول. اما هاتانی چی است؟ هاتانی ما و شما خوانده بودیم که هذا هذه. گفتیم اگر هذا را اگر دو مرد باشه میگیم هذانی، و اگر یک زن باشد میگیم که هذه
اگر دو زن باشد میگیم که هاتانی. فهما؟ هاتانی. همین هذه در یادتون هست اسم اشاره للمفرد المؤنث، اسم اشاره للقریب لمفرد المؤنث. اسم اشاره برای قریب است و برای مفرد مؤنث است. این همون اسم اشاره است که فقط برای مثنی است. هاتانی یعنی این دو، هذانی این دو مرد، هاتانی این دو زن، هاتانی این دو زن اسم اشاره است. لمن هاتانی از کی است؟ هاتانی این دو. المسترطانی یعنی کی؟ دو جدول. مسترطون یک جدول، مسترطانی در آخرش یک الف و نون همراه میکنه میشه و دو تا. مسترطانی یعنی که دو جدول. لمن هاتان المسترطانی از کی است این دو جدول؟ یونس میگوید که هما لی. یونس میگوید هما لی یعنی که هر دو آن از من است. ببینید هما ضمیر است، مذکر و مؤنث شیگ است. لیکن در اسم اشاره باشد اگر مثنی مذکرش میشود هذانی، مؤنثش میشود هاتانی. در ذهنتون داشته باشید. هما ضمیر غایب است، مذکر و مؤنث شیگ است. هما لی یعنی که هر دو آن جدول میگوید لی از آن من است. پس این بود گفتگوی این درس. میگذاریم بعد تمرین ها. تمارینو یعنی که تمرین ها. تمارینو یعنی که تمرین ها، مشق ها. یکم اجب عن الاسئله الاتیه مستعملا المثنى، یکی المستعملا المثنى، هر دوشم جایز است. اجب یعنی که جواب بگو تو، جواب بده تو. عن الاسئله الاتیه از سوال های می آمدگی، مستعملا یعنی استعمال کننده مثنی را، یا که مستعملا گفتیم اگر میشود استعمال کننده، مستعملا گفتیم استعمال کرده شده مثنی را. یعنی که اجب عن الاسئله الاتیه مستعملا المثنى یعنی جواب بده از سوال های می آمدگی استعمال کننده مثنی را، یعنی که خودت استفاده بر مثنی را. یا اگر مستعملا گفتیم جواب بده از سوال های می آمدگی استعمال کرده شده مثنی را. مستعملانش بگیریم خوبتر هست یا هر دو جایز است. برای مستعملان اسم فاعل است، مستعملا اسم مفعول هست. اسم فاعل و اسم مفعول. مستعملا اسم فاعل، مستعملا اسم مفعول. ان شاء الله اسم فاعل اسم مفعول در آینده خواهید فهمید. فقط اسم فاعل که شد اجرا کننده، خودت اجرا کننده. اگر اسم مفعول که شد اجرا کرده شده. فقط ترجمهش همین است. اسم فاعل که گفتیم اجرا کننده، استفاده کننده. یا که اسم مفعول که گفتیم یعنی که اجرا کرده شده. سوال یک، کم قلما عندك؟ کم قلما عندك یعنی چند قلم داری تو؟ کم چند تا، قلما قلم، عندك داری تو. کم قلما عندك یعنی چند قلم داری تو؟ اعرابش کنید. در اینجا مثلا کم در محل رفع مبتدا، قلما تمیز، عندك ظرف متعلقش خبر می شود. اینجا مضاف است با کاف که مضاف الیه هست. اعرابش را در ذهنتون بگیرید و اعراب کنید تا اینکه در ذهنتون بمونه، تحلیلش کنید. یعنی اعراب. پس در اینجا باید ما شما مثنی را استفاده بریم. میگیم که دو قلم دارم. چطور میگویی؟ میگویی که عندی قلمانی، یعنی که دارم من قلمانی، دو قلم. در آخر قلم الف فقط نون همراه میکنه میشه دو قلم. عندي قلمانی یعنی که من دو قلم دارم. رقم دو رو بینید. کم کتابا عندك چند کتاب داری؟ کم کتابا عندك یعنی چند کتاب داری؟ اینش هم اعرابش به مثل همین است. کم کتابا، کتابا تمیز است و در جوابش میگوی که عندي کتابانی یعنی دو کتاب. کتاب یک کتاب در آخرش الف فقط نون قش میکنه میشه کتابانی یعنی دو کتاب. گفتم نون مثنی را آخرش کسره میگیریم. کتابانی، عندي کتابانی یعنی که من دو کتاب دارم. رقم سه، کم صبورتا فی فصلکم یعنی که چند داسکه است
یا چند تخته ای که می نویسند داسکا، چند داسکا است فی فصلکم در صنف شما. حتما باید دو تا بگویید، یا تنه دو تا، برای این یادگیری است. اصلا که در صنف ها یک تا می شود که شما باید دو تا بگویید. پس میگوید که صبورتون یک داسکا. اگر دو صبوره بگیم چطور میگوید؟ در آخر همین صبورتون یک الف قطعی نون همراه میکنید، میشه که صبورتانی. پس میگوید که فی فصلنا صبورتانی، یعنی در صنف ما دو داسکه است. فی فصلنا یعنی در صنف ما، صبورتانی یعنی که دو داسکه است. رقمی 4. کم ریالا عندکی الان یا لیلا. کم ریالا یعنی چند ریال هست، ریال سوم سعودی، و امروزه بگیم چند سامانی است. عندکی در نزد تو، الان حاضر، یا لیلا ای لیلا. برای چه عندکی گفتیم؟ به خاطر اینکه منادای ما مؤنث هست، لیلا مؤنث زن هست، برای هم خاطر عندکی میگیم. اگر مرد باشد عندکا، اگر زن باشد عندکی. کم ریالا عندکی یا کم ریالا عندکی الان یا لیلا، یعنی چند ریال داری حالا ای لیلا. پس میگوید که باید بگه که 2 ریال دارم. پس میگوید ریالانی، ریالانی یعنی که 2 ریال. اگر که مثلا روبل باشد میگه روبلانی، یعنی 2 روبل، روبل روسی. یا مثلا دلار باشد میگه که دلارانی، در آخرش یک الف و نون همراه میگه 2 میشود، دلارانی، 2 الف. مثلا سامانی تاجیکی باشد میگه که سامانیانی، سامانیان، سامانیون، آخرش یا دارد، بعد یا الف میمونیم و بعد الف یا نون میمونه، میشه سامانیانی یعنی 2 سامانی. سامانیون 1 سامانی، سومی تاجیکی 1 سامانی، سامانیانی 2 سامانی. رقمی 5. کم اختن لک یا علیو، یعنی چند خواهر داری تو ای علی. کم اختن لک یا علیو، چند خواهر داری تو ای علی. پس در جواب میگوید که باید بنویسید که لی اختانی، لی اختانی یعنی که من دارم 2 خواهر. اگر در یادتون باشد ما گفتیم اگر چیزهای جاندار باشد پس جایز نیست بگیم ایندی اختانی، میگیم لی اختانی یعنی من 2 خواهر دارم. اما اگر سوم باشد یا که کتاب باشد، دفتر باشد، چیزای بیجان باشد، اگر میشود بگیم که ایندی. لیکن در چیزی جاندار نمیگیم که ایندی، میگیم لی، لی یعنی که من دارم اختانی 2 خواهر. اختون 1 خواهر، اختانی 2 خواهر. رقم 5 رو ببینیم، میگه کم اختن لک یا علی، یعنی چند خواهر داری تو ای علی. علی جواب میدهد که این جواب میدهد لی اختانی، یعنی که من 2 خواهر دارم. رقم 6. کم عمن لک یا لکی یا آمینتو. کم عمن یعنی چند عمک داری. کم عمن لکی یعنی چند عمک داری تو، یا آمینتو ای آمینه. برای چی لکی گفتیم؟ به خاطر که منادای ما یا آمینتو مؤنث است، برای خاطر لکی میگیم. در یکمش رقم 5 رو ببینید، یا علی بود برای خاطر لکه گفتیم. در اینش یا آمینه است برای خاطر لکی میگیم، زن باشد لکی. کم عمن لکی یا آمینتو یعنی چند عمک داری تو ای آمینه. پس در جواب باید آمینه بگوید که لی عمانی، عمانی یعنی که من 2 عمک دارم. لی عمانی 2 عمک دارم. رقمی 7. کم صدیقا لک یا محمدو. کم صدیقا لک یا محمدو یعنی چند رفیق داری تو ای محمد. صدیق رفیق دوست. کم صدیقا چند رفیق داری تو، کم صدیقا لک چند رفیق داری تو، یا محمدو ای محمد. باید محمد در جواب بگوید که لی صدیقانی یعنی که من 2 دوست دارم. لی ایندی صدیقانی یا که لی صدیقانی یعنی که 2 دوست دارم. ایندی نه بلکه لی میگد. لی صدیقانی یعنی که من 2 دوست دارم.
رقم 8 رو بینید. کم طالبا جدیدا فی فصلکم. کم طالبا جدیدا فی فصلکم، یعنی چند طلبه نو است در صنف شما. کم طالبا جدیدا، چند طلبه نو است فی فصلکم در صنف شما. پس در اعرابش در اینجا میگید کم در محل رفع مبتدا است، طالبا تمیز است، جدیدا صفت طالب است. طالبا تمیز است، جدیدا صفت طالب است. فی فصلکم جار و مجرور متعلق به کائنون خبر کم می شود. بعد در اینجا ببینید فی فصلی گفتیم. برای چی لی گفتیم؟ به خاطر اینکه فی گفتیم حرف جار است، فصل اسم است و آخرش باید کسره شود، برای اینکه در اولش فی حرف جار در آمدگی است. فی فصلکم در صنف شما. پس باید در اینجا بگه که دو طلبه نو است. چی طور میگوید؟ پس میگوید که طالبانی جدیدانی، یعنی دو طلبه نو. پس میگوید که فی فصلنا، یعنی در صنف ما، طالبانی جدیدانی، دو طلبه نو است. فی فصلنا طالبانی جدیدانی، دو طلبه نو است. و رقم 9 کم مسجدا فی قریتک یا زکریا، یعنی که چند مسجد است در دهه تو ای زکریا. کم مسجدن چند مسجد است. ببینید بعدی کم هم وقت هر اسمی که اومده آخرش منصوب اومده. برای چی؟ برای اینکه تمیز است. این کمی چی میگیم؟ کمی استفهامیه. کمی استفهامیه. کمی استفهامیه را بعدش همه وقت اسم میاد منصوب میشود. کم مسجدن، مسجدون بگوی خطا، مسجدین گفتی اگر درجه کم را بعد کمی استفهامیه نمیگوی، کمی خبریه میگویی. کم مسجدین گفتی، کمی استفهامیه نمیشود، کمی خبریه میشود. لیکن کم مسجدن که گفتی کمی استفهامیه شد. برای خاطر کم دو نمود داریم ما، کمی استفهامیه، این همی حاضر کمایی که ما و شما خونده سیم، و کمی خبریه داریم با، ولی او را نخونده سیم. انشاءالله در آینده ها میخونیمش. بعد اون مجرور میشود. اگر کم مسجدین گفته، اگر کم هم میفهمی معنیش کی چی است؟ کمی خبریه است. اگر کم مسجدن گفتی معلومه که کمی استفهامیه است. برای خاطر بسیار متوجه باشید. کم مسجدن فی قریتک، یعنی چند مسجد است در دهه تو یا زکریا ای زکریا. باید بگه دو مسجد است. چی طور میگوید؟ مسجدون، یک مسجد، در آخر مسجد یک الف قطعی نون همراه میکنی، میشود که مسجدانی، یعنی دو مسجد. مسجدانی، دو مسجد. پس میگوید که فی قریتنا مسجدانی، یعنی در دهه ما دو مسجد است. یا میگه فی قریتی، در دهه من. فی قریتی بگه در دهه من، فی قریتنا بگه در دهه ما. مسجدانی، دو مسجد است. رقمی 10 کم فندوقا فی هذا الشارع. کم فندوقا فی هذا الشارع، یعنی چند فندوق است، چند مهمان خانه است. فندوق مهمان خانه، گستنیتسا. کم فندوقا فی هذا الشارع، چند مهمان خانه است در همین کوچه. فی در هذا اسم مجرور و اسم اشاره است، الشارعی بدل ای هذا است. پس میگه که کم فندوقا فی هذا الشارع، یعنی چند مهمان خانه است در همین کوچه. باید بگه دو مهمان خانه است. میگه که فی هذا الشارع، فی هذا الشارع فندقانی. فندق یک مهمان خانه. فندقا بعد قاف الف می نویسی و نون می نویسی، میشه دو مهمان خانه. فندقانی، یعنی که دو مهمان خانه. رقم 11 کم اخا لک یا سعاد. کم اخا لک یا سعاد، یا کم اخا لکی، برای سعاد نام زن است. کم اخا لکی یا سعادو، یعنی که چند برادر داری تو ای سعاد، ای زن. سعاد نام زنک است، برای خاطر لکی میگیم. اگر نام مرد باشد اگر لکه میگیم، نام زن باشه یعنی زن پرسیدیم لکی میگیم. کم اخا لکی یا سعادو، یعنی چند برادر داری، اخ برادر، چند برادر داری تو ای سعاد. پس سعاد میگه که لی اخوانی، یعنی که من دو برادر دارم. اخوانی،
اخوانی ده یک واو میاریم همراه میکنیم. فهمو؟ اینو در ذهنتون داشته باشید. برای اخون اصل کلمش اخوون هست. اخ دو حرف نه، الف است و خ. اصلش یک واو هم دارد. اصل میشه اخوون. اخوون اصلش، برای بسیار برای کثرت استعمال واوش حذف شدگی است، پس میشه اخون، برادر. پس اگر گفتنی باشه دو برادر، همون واوی که حذف کرده بودیم واو هم برمیگردونی، بعد واو بعد الف میمونی، بعد نون میمونی، میشه دو برادر. مثلا که اخوانی میگی، اخون یک برادر، اخوانی دو برادر. در اینجا در درون قاس ببینید گفتگی است که الاخو مثنا تو که دیگه مثنا تو نه، مثنا هو یعنی دوگانهش، مثنا تو نه، مثنا هو یعنی دوگانهش اخوانی می شود. ببینید خشم نویسته است اخون یک کس، یک برادر، اخوانی دو برادر. واو میاریم، واو در اصل کلمه بود حذف شدگی بود، میاریم شه برمیگردونیم واو رو، پس می شود که اخوانی یعنی دو برادر. این بود تدریبی رقم 1. میگذاریم بعد تدریبی رقم 2. در تدریبی رقم 2 میگوید که اقرا و اکتب، یعنی بخوان و بنویس. بخوان و بنویس. اقرا بخوان تو، و اکتب بنویس تو. اگر مرد باشد، اگر زن باشد میگیم که اقرایی و اکتبی، بخوان تو زن، بنویس تو زن. همچنین اینها را ترجمه کنید تا اینکه ترجمهاتون پیشتون کشوده شود. رقم 1 رو ببینید، میگه که خالدون له ابنانی و بنتانی. خالدون له ابنانی و بنتانی، یعنی که خالد میگه دو بچه دارد و دو دختر دارد. خالدون خالد، له دارد همون خالد، ابنانی دو بچه، ابنون یک بچه، ابنانی دو بچه، بنتون یک دختر، بنتانی دو دختر. میگه خالدون له ابنانی و بنتانی، یعنی که خالد دو بچه و دو دختر دارد. رقم 2 رو بینید، فی هذا البیت غرفتان کبیرتان، یعنی در این خانه غرفتان دو اتاق است یا دو کامنته است، کبیرتان هر دوشان کلان هستند. غرفتون یک کامنته، غرفتان دو کامنته. کبیرتون یک کلان، کبیرتان دو کلان. رقم 3 رو ببینید، فاطمه لها طفلان صغیران، یعنی فاطمه دارد طفلان دو کودک صغیران میده، هر دوشان میده هستند. ببینید طفلون یک کودک، طفلانی در آخرش الف فقط نون موندیم دو کودک. صغیرون یک میده، صغیرانی در آخرش الف فقط نون موندیم دو میده. طفلان دو کودک، صغیران دو میده. فاطمه تو لها طفلان صغیران، فاطمه دو کودکی میده دارد. رقم 4 لی عینانی و اذنانی، و اذنانی هم بگیم جایز است، و اذنانی و یدانی و رجلانی. ببینید لی یعنی که من دارم، من. عینانی، عینون یک چشم، عینانی دو چشم. اذنون یک گوش، اذنانی دو گوش. ببینید فقط در آخرش الف انون قشکیسیم خلاص. عینون عینانی، اذنون اذنانی، و یدون یک دست، یدانی دو دست. و رجلون یک پا، و رجلانی دو پا. ببینید یعنی مثنا کردن چقدر آسان است در زبان عربی. لی عینانی و اذنانی و یدانی و رجلانی، میگه که من دو چشم و دو گوش و دو دست و دو پا دارم. پس همینطور ترجمهش میکنید. رقم 5 فی هذا الحی مدرستانی، میگه در این دهه دو مدرسه است. فی در هذا این، الحی یعنی که دهه، المدرستان دو مدرسه است. ببینید مدرستان دو مدرسه، مدرستون یک مدرسه، مدرستان دو مدرسه. فی هذا الحی مدرستان، در این دهه دو مدرسه است. رقم 6 صلاة الفجر رکعتان، صلاة الفجر رکعتان یعنی نماز بامداد دو رکعت است.
صلات الفجر نماز بامداد. رکعتانی دو رکعت است. رکعتانی که رکعتانی هر دوشم جایز است. رکعتون یک رکعت، رکعتانی دو رکعت. در ذهنتون داشته باشید. رقم 7 للبیت مفتاحانی، یعنی خانه دو کلید دارد. للبیت یعنی که خانه دارد، مفتاحانی دو کلید. مفتاح یک کلید، مفتاحانی دو کلید. ببین در آخرش الف قطعی نون مونده میشه دو تا. مفتاحانی دو کلید. للبیت مفتاحانی یعنی که خانه دو کلید دارد. ترجمه درستش رو کردنش یاد بگیرید. یعنی که ما اول جدا جدا ترجمه میکنیم، بعد ترجمه صحیحش میگیم که للبیت یعنی که دارد خانه مفتاحانی دو کلید. للبیت مفتاحانی، انا این ترجمه وقتی ترجمه کردید به این طریق ترجمه بکنید. للبیت مفتاحانی یعنی که خانه دو کلید دارد. رقم 8 لمن هاتان البقرتان هما للفلاحی، میگه از کی است آن دو گاو؟ هاتانی آن دو، البقرتانی دو گاو. هما للفلاحی آنها هر دوشون میگه از دهقان است. للفلاحی از آن دهقان است. ببینید لیمن از کی است؟ هاتانی. هاتانی اسم اشاره است برای مؤنث، دو تا مؤنث. بقرتون که آخرش ت دارد برای همین خاطر هاتانی را استفاده برد. اگر که بقره نمی بود در جای مثلا حصان می بود میگفت که هذانی حصانانی میگفت. لیکن بقره که آخرش ت دارد برای همین خاطر اسم اشاره مؤنثی مثنی مؤنث آورده است. هاتانی یعنی این دو. البقرتان دو گاو. بقرتان دو گاو. بقرتون یک گاو، بقرتانی در آخرش الف قطعی نون مونده بشید دو گاو. البقرتان دو گاو. هما للفلاحی هر دی اونها ضمیر است برمیگردد به بقرتان. هر دی همون بقره میگه از دهقان هست. رقمی 9 اهذان الطبیبان من انگلترا لا هما من فرانسه، میگه که آیا این دو دکتر، این دو پزشک از انگلترا است؟ میگه لا، نه. هما من فرانسه، هر دی این طبیب ها از فرانسه می باشند، از فرانسه هستند. ببینید هذانی اسم اشاره برای مثنی است. هذانی این دو کس، این دو مرد. طبیبان دو طبیب. طبیب یک طبیب، طبیبان دو طبیب. هذان طبیبان یعنی که این دو طبیب من انگلترا از انگلترا می باشد. انگلترا که از دولت ها. میگه آیا هذان الطبیبان من انگلترا، این دو طبیب از انگلترا است؟ میگه لا هما من فرانسه. میگه نه اینا از انگلترا نیست، هما من فرانسه، هر دی اینا از فرانسه می باشد. رقم 10 فی قریتی مسجدان صغیرانی، میگه در دهه ما، در دهه من، فی قریتی در دهه من، قریه یا یکی در آخرش میگه قریتی، اون یارا ضمیر متکلم میگفتیم ما شما، ضمیرها در یادتون باشد. فی قریتی یعنی که در دهه من مسجدانی دو مسجد است، صغیرانی هر دوشون میده هستند. مسجدون یک مسجد، مسجدانی دو مسجد. صغیرون یک میده، صغیرانی دو میده. این را در ذهنتون همچنین داشته باشید. میگذاریم به تمرین رقمی 3. میگوید که اقرأ الامثله الآتیه ثم ضع في الفراغ فيما يلي تمييزا لكم واضبط آخره. واضبط آخره. میگوید که اقرأ بخوان، اقرأ بخوان، تو اقرأ یعنی بخوان، تو فعل امر هست. الامثله الآتیه مثال های می اومدگی را، ثم ضع في الفراغ پس بگذار، میگه ضع بگذار، انت یعنی تو، بگذار تو فعل امر است. ضع بگذار تو، فی الفراغ در جایهای خالی، فی ما یلی در آن جایهای خالی که می آید، تمیزن یا تمیز بگذار. ما گفتیم بعد کم اسم می آید منصوب می شود، آخرش فتحه میگیرد، دو فتحه، اون را ما گفتیم تمیز میگوییم. انا همین گفته است که نمیشه تمیز بگذار، بعد کم استفهامیه تمیز می آید، میگه که یک تمیز بگذار، لکم برای کم، همون تمیز برای کم باشد. واضبط آخره و پره کن
یعنی که حرکت بگذار آخرش رو. چخیل آخرش چی طور می شود؟ آخر همون تمیزی که میمونه آخرش چی می شود؟ فتحه می شود، کسره می شود، ضمه می شود، چی می شود؟ همون را میگه همچنین حرکت چه بمون. ببین یک چند مثال خودش کار کرده است. میگه که کم اختن لکه، یعنی چند خواهر داری تو. اختن تمیزی کم است، اختن تمیز است و آخرش ببین منصوب است. کم اختن لکه یعنی چند خواهر داری تو. کم قلما عندك یعنی چند قلم است، چند قلم داری تو. کم قلما عندك یعنی چند قلم داری تو. ما گفتیم فرقت بین لکه داری تو، عندك داری تو، فرقتش در است که لکه در چیزهای جاندار استفاده برده می شود. اگر گفتنی باشه که چند برادر داری، چند خواهر داری، مثلا چند دوست داری، لکه را استفاده میبری. اگر چیزای بیجان باشد، قلم یا که روچکه یا که مثلا ماشین، این چیزا که باشد، در این صورت ایندکه را استفاده میبری. ترجمه هر دوش یک است. لکه داری تو، ایندکه داری تو، هر دوش معنیش یک است. کم قلم عندك چند قلم داری تو. ببینید اینجا قلم کی بود؟ برای خاطر ایندکه گفت. در یکمش اخت خواهر بود، چیزی جاندار کی بود، برای همین خاطر لکه را استفاده بود. کم سیارتا فی الجامعه یعنی چند ماشین است در جامعه، در یونیورسیته. کم سیارتا چند ماشین است فی الجامعه در یونیورسیته. در یونیورسیته چند تا ماشین است. این را ببینید بعد کم سیارتا تمیز آوردگی است. اکنون اینجا در خودش چند تاش را کار کرد. در پایین باید ما و شما خودمون کار کنیم. ببینید مثلا رقم یک کم عندك، کم عندك یعنی چند تا در نزد تو است. معلوم میشود که عندك که باشد چیزی بیجان پرسیده است. مثلا کم کتابا عندك یا کم قلما عندك یا کم دفترا عندك، کم حقیبتا عندك، همه را بنویسید میشود یا یک تاش بنویسید میشود. یعنی چند قلم داری تو، چند کتاب داری تو، چند دفتر داری تو، چند سونکه داری تو، کدام میشه بنویسید یک تاش رو میشود. برای عندك برای چیزی بیجان استفاده برده میشود. رقم دو را ببینید کم لکه یعنی چند تا داری تو. معلوم است که لکه چیز جاندار پرسیده است. پس در اینجا میشه بگی که کم اخن لکه چند برادر داری تو. کم اختن لکه چند خواهر داری تو. کم زمیلن لکه چند همدرس داری تو. کم صدیقن لکه چند دوست داری تو. خلاص هر کدام میشه بنویسید مینویسید. هر یک تاش رو بنویسید میشه. یک چیزی جاندار باشد. پیش از لکه چیزی جاندار رو باید بنویسید. و فراموش کردیم در رقم یک کم گفتیم در اینجا میشود قلمان بنویسیم. قلمان میگیم. کم قلمین نه، کم قلمون نه، کم قلمان برای تمیز است. تمیز آخرش منصوب میشود. رقم دو همچنین کم اخن میگیم یا زمیلن میگیم. برای چی؟ در آخرش تنوین میمونیم و فتحه میمونیم. برای چی؟ به خاطر آنه که تمیزی کم است. رقم سه رو ببینید کم فی هذا الشارع میگه که چند تاست در این کوچه. میشه بگی که کم بیتن فی هذا الشارع یعنی چند خانه است در این کوچه. یا میشه بگی که کم فندقا فی هذا الشارع چند مهمان خانه است در همین کوچه. هر دوش هم بگی میشود. کم اینش هم بگی جایز است و اینش هم بگی جایز است. هر دوش جایز و درست است، یگان مشکلی ندارد. کم میشود بعدش اینش بیاریم، میشود بعدش اونش بیاریم. هر دوش جایز و درست است. یعنی که میشود بیتن بیاریم و میشود که فندقن رو بیاریم. لیکن آخرش فتحه میمونیم و تنوین میتیم. مثلا کم فندقن میگیم، کم فندقین نه یا کم فندقون نه یا کم بیتن میگیم. بیتین نه، بیتون نه برای تمیز است. تمیز آخرش منصوب میشود. و همچنین تمیز بدون الف لام نوشته میشه و آخرش تنوین داده میشود. کم کتابن مثلا کم مثلا در اینجا فندقن الفندقن فندقن یا که به الف لام می نویسیم میشه. یا که مثلا باید گفتنی باشه بیتن میگیم بدون الف لام می نویسیمش. البیتن بیتن. رقم 4 کم فی قریتک. کم فی قریتک یعنی چند هست در قشلاق تو. مثلا کم میشه مسجد رو بگیم کم مسجدن فی قریتک یعنی چند مسجد است در دهه تو. اگر مرد رو پرسیدیم قریتی که میگیم، زن رو پرسیدیم قریتی کی میگیم. یعنی که چند مسجد است در دهه تو، در قشلاق تو.
که مسجدن آخرش تنوین میتیم و الف مینویسیم بعدی دال و دو فتحه میمونیم، یعنی که تنوین میتیم. رقم 5 کم فی فصلکم، میشود بگویی که کم طلابن فی فصلکم، یعنی چند طلبه است در صنف شما. یا میشود بگویی کم صبورتن فی فصلکم، یعنی که چند داسکه است در صنف شما. یا میشود بگویی که کم استادن فی فصلکم، چند استاد است در صنف شما. هر کدام میشه بگویی میشود، لیکن فقط آخرش تنوین میتیم، مثلا طلابن یا استادن یا صبورتن آخرش تنوین میتیم. رقم 6 کم فی سنتی، در سنت، یعنی که کم عیدن فی سنتی، چند عید است در سنت. کم عیدن فی سنتی یعنی چند عید است در سنت. کم عیدن فی سنتی یعنی چند عید است در سنت. عیدن میگیم برای چی؟ به خاطر اینکه تمیز است، بعد کم استفهامی است، بعدش تمیز میاد، برای خاطر عیدون نمیگیم، عیدین نمیگیم، عیدن، عیدن فی سنتی، در سنت. رقم 7 کم لدراجتی، برای ویلک میگه و دو چرخه چند تا چی دارد؟ چرخ می نویسیم، در جای عجلتون چرخ می شود، پس می نویسیم که کم عجلتن لدراجتی، یعنی چند چرخ دارد دو چرخه، چند بلان دارد دو چرخه. کم عجلتن لدراجتی یعنی چند بلان دارد دو چرخه. عجلتن میگیم برای تمیزی کم است. رقم 8 کم فی غرفتی که در خانه تو، در اتاق تو، میشه بگویی که کم نافذتن فی غرفتی که، یعنی چند تیریزه است در اتاق تو، چند تیریزه است در اتاق تو. فی غرفتی که گفتی مرد را پرسیدی، فی غرفتی کی گفتی زن پرسیدی. اگر مرد را بپرسی میگویی که کم نافذتن فی غرفتی که، یعنی چند تیریزه است در خانه تو. اگر زن پرسیدی میگویی کم نافذتن فی غرفتی کی، یعنی چند تیریزه است در خانه تو. این بود تمرین رقمی 3. میگذاریم به تمرین رقمی 4. در تمرین رقمی 4 میگوید که حول المبتدا فی کل من الجمل الآتیه الى مثنى، یعنی که تغییر بده، میگه مبتدا را حول یعنی بگردان، تغییر بده المبتدا مبتدا را فی کل من الجمل الآتیه، در هر یک جمله های می آمدگی الى مثنى به مثنا، یعنی مثناش کن. میگه در هر جمله میگه مبتدا را مثنا کن. ببینید در اینجا میگه که مثال هذا کتاب، این کتاب است، هذا مبتدا است، کتاب خبر، هذا کتاب این کتاب است. همین را مثنا میکنیم. هذا را مثناش چی بود؟ هذانی. کتاب را مثناش چی بود؟ کتابانی. پس میگیم که خشم نوشته است، ببینید هذان کتابانی، این دو کتاب است. هذان کتابانی یعنی که این دو کتاب است. همچنین مبتدا و خبر شد. رقمی 1 را ببینید هذا قلم، این قلم است. بعد در این جای نقطه شما مختار می نویسید که هذان قلمانی، این دو قلم است. هذان این دو قلمانی، دو قلم است. هذان قلمانی، این دو قلم است. رقمی 3 هذه مسطره، این جدول است، این جدول هست. پس هذه مفرد مؤنث است، مثناش که آوردیم هاتانی، خودش نوشته است. ببینید هاتانی این دو مؤنث است، هذانی این دو مذکر، هاتانی این دو مؤنث. و در آخرش اگر ت باشد با مؤنث میاریم، نداشته باشد با مذکر میاریم. مستراتون آخرش ت دارد، برام خاطر میگیم که هاتانی مستراتانی، مستراتانی یعنی که این دو جدول است. پس در جای نقطه شما خودتون می‌نویسید که مستراتانی یعنی که دو جدول. رقم 3 را ببینید. رقم 3 میگه که هذا طالب. رقم 3 را ببینید هذا طالب، این طلبه است. همین رو هر چه باید ما مثنا کنیم چخیل میگیم؟ میگیم که هذانی طالبانی، هر دینها طلبه هستند. هذانی طالبانی، هر دینها طلبه هستند. هذا را میگیریم هذانی میگیریم، طالبان را میگیریم طالبانی میگیم، توی که مثنا شود، دو تا شود. رقم 4 هذه طالبتون، این طلبه دختر هست، شاگرد دختری است. اگر که هذه را مثنا کنیم میشود که هاتانی
طالبتون هم مثنا که نمیشه، طالبتانی. پس می نویسیم که هاتانی طالبتانی، هاتانی طالبتانی، یعنی که این دو شاگرد است، این دو طلبه است. رقم 5 هذا الرجل مدرس، هذا الرجل مدرس، این مرد مدرس است، استاد است. هذا الرجل رجل مرد، مدرس مدرس است، استاد است. پس اینجا ما باید رجل دو مرد کنیم، میگیم که هذانی الرجلانی، الرجلانی. مدرسون دو تا میکنیم، مدرسانی. هذانی الرجلانی مدرسانی می نویسیم، یعنی که این دو مرد هر دوشون مدرس هستند. می نویسیم که هذانی الرجلانی مدرسانی. رقم 6 هذا طالب، هذا طالب من الهندی. طالبون گفتن جایز نیست، برای چی؟ به خاطر اینکه در اولش الف لام دارد. پس میگیم که هذا طالب من الهندی، یعنی که این طالب، این شاگرد از هند است. پس این را ما مثنا کرده میگیم که هذانی الطالبانی من الهند، یعنی که این دو طلبه از هند است، این دو دانشجو از هندوستان است. هذانی الطالبانی من الهند، یعنی که این دو دانشجو از هندوستان است. رقم 7 هذه الساعة من اليابان، این ساعت، این یک ساعت، این یک ساعت از ژاپنی است. باید ما بگیم که این دو ساعت از ژاپنی است. چطور میگیم؟ هذه اسم اشاره برای مفرد مؤنث بود، اسم اشاره برای مثنی مؤنث چی بود؟ هاتانی. پس میگیم که هاتانی الساعتان من اليابان، یعنی که این دو ساعت از ژاپنی است. هاتانی الساعتان من اليابان، این دو ساعت از ژاپنی است. رقم 8 هذه السيارة للمدير، این ماشین از مدیر است. هذه السيارة للمدير، این ماشین، یک ماشین از مدیر است. اگر ما گفتنی باشیم که این دو ماشین از مدیر است، چطور میگیم؟ میگیم که هاتانی، برای سیارتی زنانه زن هست، بگیم علامت زنکی دارد، علامت مؤنث کی دارد، برای خاطر هذانی نمیگیم، هاتانی میگیم. اسم اشاره مؤنث، اسم اشاره مؤنث مثنا را میاریم. هاتانی السیارتان للمدیر، یعنی که این دو ماشین از مدیر است. هاتانی السیارتان للمدیر، یعنی که این دو ماشین از مدیر است. رقم 9 لمن هذا المفتاح، یعنی از کی است این کلید؟ از کی است؟ لمن، از کی است؟ هذا المفتاح، این کلید، این یک کلید. اگر دو تا گفتنی باشه میگیم که لمن هذانی المفتاحانی، یعنی از کی است این دو کلید؟ هذانی المفتاحانی. برای چی هذانی گفتیم؟ به خاطر اینکه مفتاح علامت مؤنث در آخرش ندارد، برای خاطر هذانی میگیم. هذانی المفتاحانی، یعنی این دو کلید. رقم 10 لمن هذه الملعقة، از کی است این قاشق؟ ملعقه قاشق، از کی است این قاشق؟ و در جواب باید ما مثنا کنیم، بنویسیم که لمن هاتانی الملعقتان، لمن هاتانی الملعقتان، یعنی از کی است این دو قاشق؟ هاتانی الملعقتان، این دو قاشق. لمن هاتانی الملعقتان، از کی است این دو قاشق. و این بود تمرین رقمی 4. میگذاریم بعد تمرین رقمی 5. در تمرین رقمی 5 میگه که اقرأ الکلمات الآتیه واکتبها مع ضبط اواخرها. میگه که بخوان، اقرأ، بخوان تو الکلمات الآتیه، کلمه های می آمدگی را، واکتبها، و بنویس تو همون کلمه ها را، مع ضبط اواخرها، با حرکت گذاشتن آخر همون کلمه ها، یعنی آخر کلمه ها را درست بگو. چی طور گفته می شود؟ ببینید در اینجا کلمه ها را آوردگی است که کلبانی، کلبون یک سگ، کلبانی دو سگ. ما گفتیم که
نونه که برای مثنا میتیم آخرش کسره میتیم. انا را گفته که آخرش بگو کلبانی میشود یا کلبانو میشود یا کلبانه میشود. کدامیش است؟ کلبانی. آخرش نون کسره میتیم. کلبانی. کلبانی دو سگ. کلبون یک سگ، کلبانی دو سگ. بعدش مکتبانی یعنی دو مکتب، دو میز. مکتبانی دو میز. مکتبون یک میز، مکتبانی در آخرش الف نون آمده دو میز. قمیصانی. قمیصانی یعنی که دو پیراهن، دو کرته. قمیصون یک کرته، قمیصانی نون کسره میتیم. قمیصانی یعنی دو کرته، دو پیراهن. اخون یک برادر، اینجا ببین اخوانی یعنی دو برادر. اخون یک برادر، اخوانی دو برادر. بعدش مندیلون، مندیلانی دو مندیل. مندیلون یک مندیل. در آخرش نون قطعی الف همراه میکنه میشود که مندیلانی یعنی دو مندیل. مندیلانی دو مندیل. بعدش مسطرتانی دو جدول. مسطرتانی دو جدول. مسطرتون یک جدول. وقتی دو جدول گفتنی که باشه میگیم که مسطرتانی دو جدول. ببینید در آخرش الف قطعی نون همراه میکنه و نون کسره میتیم. مسطرتانی دو جدول. اختانی دو خواهر. اختون یک خواهر، اختانی دو خواهر. اختانی دو خواهر. امرأتانی. امرأتانی دو زن. امرأتون یک زن، امرأتانی دو زن. ببینید در آخرش الف قطعی نون همراه کرده و نون کسره میتیم. اما وقت کسره میگیرد، این تغییر نمییابد. امرأتانی یعنی دو زن. این بود تمرین رقمی 5. میگذاریم بعد تمرین رقمی 6. میگد که ثنی الکلمات الآتیه. ثنی یعنی مثنا کن، دوتا کن. ثنی مثنا کن، دوتا بکن. الکلمات الآتیه کلمه های می آمدگی را. ببینید در اینجا سیارتون ماشین، یک ماشین. اگر دو ماشین گفتنی باشیم چی میگیم؟ چطور می نویسیم؟ در جای خالی می نویسیم که سیارتانی دو ماشین. بعدش طبیبتون یک پزشک زن. اگر دو پزشک زن گفتنی باشه میگیم که طبیبتانی دو دکتر زنکی، دو دکتر زن. ولدون یک پسر بچه، یک بچه. اگر دو تا گفتنی باشه میگیم که ولدانی دو پسر بچه. ببینید در آخرش فقط الف و نون قوش کرده سیم و نون آخرش کسره مونده سیم. خلاص ولدانی دو بچه. لغتون زبان. اگر دو زبان گفتنی باشیم، زبان یعنی که لغت یعنی که هر یک زبان، زبانی که در دهن هسته این نه. این زبانی که در دهن داره میره لسان میگن. لسانون زبان. اما لغت زبان یعنی که هر زبانی مثلا انگلیسی، زبان تاجیکی، زبان روسی، این طور زبان. لغتون یعنی که زبان. اگر گفتنی باشیم که دو زبان میگیم که لغتانی یعنی دو زبان. لغتانی یعنی دو زبان. صدیقون دوست، رفیق. اگر گفتنی باشیم دو دوست میگیم صدیقانی یعنی دو دوست. صدیقانی دو دوست. تاجرون بیزنسمن، سوداگر. اگر گفتنی باشیم دو تا بیزنسمن میگیم که تاجرانی دو بیزنسمن. تاجرانی دو بیزنسمن. بعدش ملعقتون قاشق. اگر دو قاشق گفتنی باشیم میگیم که ملعقتانی. در آخرش الف قطعی نون همراه میکنیم. ملعقتانی یعنی دو قاشق. بعدش مدرسون یعنی استاد. اگر گفتنی باشیم دو تا استاد میگیم مدرسانی. در آخرش یک الف قطعی نون همراه میکنیم. مدرسانی یعنی دو مدرس. بعدش بابون در. یعنی اگر دو در گفتنی باشه میگیم که بابانی یعنی که دو در. اسم نام. اسم یعنی که نام. اگر گفتم دو تا نام میگیم که اسمانی دو نام. اسمانی یعنی دو تا نام.
بعدش هذا این اسم اشاره برای مفرد مذکر است. اگر که مثناش کردیم، مثنای مذکرش کردیم، میگیم که هذانی، یعنی این دو کس. هذانی دوتا. هذه اسم اشاره برای مفرد مؤنث است. اگر این را مثنای مؤنثش کردیم میگیم که هاتانی، یعنی این دو زن. هاتانی این دو. پس این بود آخران تمرین. میگذاریم به کلمات جدید، به کلمه های نو. الکلمات الجدیده تو یعنی که کلمه های نو. کلمه های نو این درس کم. در این درس با شما کلمه نو خوندیم کم. کم یعنی چند تا. کم معناش چند تا. العیدو عید، ما شما هم عید میگیم. عید. العجلتو یعنی بلون، چرخ. العجلتو بلون یا چرخ. جمع عجله میگه عجلاتون میشود، یعنی چرخ ها. عجلتون یک چرخ، عجلاتون چرخ ها. الحیو یعنی که دهه. همچنین حی به معنای زنده هم میشود، اینجا ده حی به معنای دهه. جمعش میشود احیاء. یعنی که دهه ها یا زنده ها. ریال سوم سعودی است، پول سعودی ریال. جمعش ریالاتون یعنی که ریال ها. رکعت، ما شما میگیم رکعت یعنی 2 رکعت نماز، 3 رکعت نماز، 4 رکعت نماز. رکعتون یعنی رکعت. جمعش میشود رکعاتون یعنی رکعت ها. رکعاتون یعنی که رکعت ها. اگر 2 رکعت گفتن باشه میگیم مثلا رکعتون یک رکعت. رکعتون که رکعتون هر دو جایز است. رکعتون یک رکعت، رکعتانی 2 رکعت. رکعتون یعنی زیاده از 2 رکعت، 3 رکعت مثلا. 3 رکعت یا 4 یا 5 6 میشه رکعات میشود، یعنی رکعت ها. المسطرتو جدول. جمعش میشه مساطر یعنی جدول ها. المسطرتو یک جدول. جمعش میشه مساطر یعنی که جدول ها. مساطر یعنی که جدول ها. اگر 2 جدول گفتنی باشه میگیم که مسطرتانی یعنی 2 جدول. مسطرتانی یعنی 2 جدول. پس این بود کلمات جدید این درس و این بود درس امروزه ما و شما و این درس را در اینجا به پایان میرسانیم و یکایک شما را به الله تبارک و تعالی میسپارم و این درس را بسیار اهمیت بدید که این درس بسیار درس مهم است. برای مثنا کردن اسم ها بسیار براتون لازم می شود، بسیار و همچنین آسان است، یعنی که مشکل و قین نیست، بسیار آسان است. برای این خاطر بسیار در ذهنتون داشته باشید و بسیار تکرار کنید این مسئله را. بارک الله فیکم و جزاکم الله خیرا و تا درس آینده یک شما را به الله تبارک و تعالی میسپارم و الله حافظ و مددگارتان. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.